گاهی فکر میکنم مراقب خودت باش فقط یه جمله ساده برای خداحافظی نیست. هرچی بیشتر زندگی میکنم بیشتر میفهمم که این جمله چقدر عمیقه. مراقب خودت باش یعنی مراقب جسمت باش. خوب بخواب، خوب غذا بخور، آب کافی بنوش، کمی راه برو، به بدنت گوش بده. مراقبه کن، یوگا کن، تو طبیعت باش. بدن ما خونه‌ایه که تمام عمر در اون زندگی میکنی. اگه از اون مراقبت نکنیم هیچ موفقیت و هیچ رویایی نمیتونه جای سلامت از دست رفته رو پر کنه. بدن معبد روحه، ولی مراقب خودت باش فقط به جسم محدود نمیشه. مراقب دلت هم باش. همه رو راضی نکن، بار همه آدم ها رو روی شونه هات نذار. گاهی نگفتن مهربانی با خودته، گاهی دور شدن از چیزی که آزارت میده شجاعت نخودخواهی. خود مراقبتی خوششیفته بودن نیست. دلم مثل یه باغه. اگه هر چیز رو در اون رها کنی آروم آروم پر از علف‌های هرز میشه. شاید عمیق‌ترین معنای مراقب خودت باش مراقبت از ذهنت باشه، مراقبت از افکارت باشه، مراقبت از احساساتت باشه. بخش بزرگی از رنجای ما نه از اتفاقات زندگی بلکه از گفتگوهای بیپایان ذهنمون میاد. ذهنی که مدام حرف میزنه، ایگو مدام حرف میزنه، کاش اون اتفاق نمیافتاد، چرا اینو گفت، چرا اونو گفتم، اگه فردا اینجوری بشه، اگه اشتباه نکنم، اگه و ما ساعتها و روزها تو این داستانا گم میشیم و گیریم. مراقب خودت باش یعنی متوجه بشی که تو اون صدا نیستی، تو شنونده اون صدایی. یعنی وقتی ذهن تو رو به گذشته میبره آروم آرام به اکنون برگردی. وقتی نگران فردا میشی یه نفس عمیق بکشی و به این لحظه نگاه کنی. همین لحظه، همین جایی که هستی، همین نفسی که در سینه‌ت جریان داره. زندگی فقط در اکنون اتفاق میفته. زندگی نه در گذشته و نه در آینده. شاید بتونم تمام معنای مراقب خودت باش و در یک جمله خلاصه کنم. مراقب جسمت باش تا سالم بمونی، مراقب دلت باش تا آروم بمونی، مراقب ذهنت باش تا در داستان‌های ایگو و من ذهنی گم نشی. مراقب خودت باش یعنی هر روز با مهربانی به خونه جسمت، به باغ دلت و به سکوت روحت سر بزنی. رفیق، مراقب خودت باش، چون تو یک بار در این نسخه داری زندگی رو تجربه میکنی.